یادش به خیر قدیما که بی کلاس بودیم بیشتر دوره هم بودیم و چقدر خوش میگذشت. هر چقدر با کلاستر شدیم از همدیگه دورتر شدیم. راستش حالا که فکر میکنم میبینم بی کلاسی چقدر زیبا بود و شاعر چقدر زیبا گفته که سالها ماشین پیکان داشتیم، جمعه ها در خانه مهمان داشتیم، قرمه سبزی بود ماهانه ولی املت و کوکو فراوان داشتیم. تور چین و نروژ و شیلی نبود، ما سفر در سطح استان داشتیم. داخل حمام ما یک تشت بود، در خیال خود ولی وان داشتیم. پای ما در جمع شلوارک نبود، ما درون خانه تنبان داشتیم. آن زمانها فقر هم بودش ولی عمدتاً در دل خوشیها داشتیم.